این خانه عبدالرحمن خان است دیگه. یک بار می خانه وزیر دفاع دوران حکومت امیر عبدالرحمن خان که دمی پالی خانهش است. یک دفعه اگر ببینی چقدر خوب است. شانشین به من نزدیک که وارث کارسی میکنه یک خانه باشه که آرام باشه. بازمت خانه رو به نام خانه شانشین میگفتن. اولادی از ما هستیم دیگه، ما خاک پای از اون نمیدستیم. مردمای بزرگ بودن. در پولیش زردی اگه می داشتن یگان اشتکایی که جل میکردن بسیار سر صدا میکردن. باز پیش از این کریم مارگیر می آوردن که دم انداخت دیگه فقط جور تیار بود. سر گردن ما خطا نخوره. احتیاط احتیاط وکیل صاحب. والا این راستی که چقدر چی کار داره، دل گرده کار داره در دست گرفتنی هم. این همه اولی است که از زمان امیر عبدالرحمن خان مونده که یک بخش اولیش فعلا در این فصل یک اولی دیگه داشتن و تخریب شده است. اینجا بیایم وکیل صاحب که یک قسم باشیم خوب تر است. و یک این طرف خیلی دیوار نمانده، جداگانه تصویر بر شما می داشته باشه. یک دروازه است که خود فامیل زندگی میکرد، مثل کسایی که در خدمتشان بود و اراکینشان و خدمتگارا و یایشون میشه خانه میمانخانه و یایش بود. این از این قسمت سرم اول میخوایم اینجا صحبت بکنیم با سر از این فعلا تصویر اینجا مقبول است. چقدر همون سیستم بسیار سابقه او سراچه دار که میگن اون سراچه است نه وکیل صاحب؟ امو سراچه هم داره. ای درخت به مجاله بسته. زمان خوش شده دیگه. بسیار قدیمی درخت است. یا ما از امون وقت بودم؟ وقت اول دیگه خود امیر صاحب ساخت دیگه شانده بوده یا اولادش دیگه معلوم نیست دیگه اوش به خدا معلوم. دیگه چیزی که ما وکیل صاحب خود چند سال هستی؟ ما دیگه تقریبا 57 هستم. 57 است ولی خوب دیگه این نقل قولا را کلش گرفته. ایت چیز نمانده نه؟ چیزی که ما دیدیم خودمون چیزی که باز بزرگای ما دیدیم مسجد از پیش از گفتن. ای دیگه این خانه اونمو 150 سال که پیشتر وکیل صاحب گفت خانه امیر عبدالرحمن خان پادشاه افغانستان، پادشاه وقت افغانستان که خانهش است. اما به یک شکل دیگه است. ای کاشی را جور بکنن که مردم بیای گفته خودت موزیم واره دید و دید کنه، دید و دید میگم بازدید کنه، از اینجا دیدن بکنه و در پالوش یک آیدم میشه. چقدر خوب است که انتو ما حالا یک گزارش میسازیم که اینجا اگر نشاید ما یک آدم عادی باشیم کسی اینجا ما را اجازه نده وکیل صاحب. والا به خاطر که میگم باش که هویت یک سایر معلوم شود ببینه که کی زندگی میکرد که نمیگه یک خدمت از شما میکنه که مردم میفهمه که در قدیم کیا در کجا زندگی میکرد. حال خب معلوم نیست. این قسمت گفتین از اینجا جدا کرده بود اون طرف کسایی که خدمتش هم میکرد پیردارایش. اون خانه‌ای که جور کرده بود این خانه بود که فامیلشان زندگی میکرد. اینا خوی خب پاچا بوده. هر دقیقه مردم مراجعه میکرد دیگه میکرد کارا و یاشون بازی به انتظار خانه و کسایی که به اصطلاح سکرتر یاش نمیشه زندگی میکرد. اون خانه هم از بین رفته. به خالق ما شما میگیم که نمیام یک 4 سال بعد هم از بین میره. اگه این رقم باشه باز امام هم داشته بسیار دیگه کل حساب کتابش جدا جور بوده. اونم کلش تخریب شده. اگه میرم توجه کس نکنه هم تخریب میشه. یا هم تخریب میشه. خب ان شاء الله بخیر توجه کنن. بیایم که از اینجا برایم دیگه. اینجا زیاد فقط میخوایم تصویرش با شما داشته باشیم. این تصویر بیانگر همه گپ است دیگه. ما هم نمیخوایم گپ بزنیم زیاتر. در پالوش که اول دروازه شدیدیم روش صحبت کردیم خانه ورثه غلام حیدر خان. اون مجرم یک دک چکر میبینیم. اولادش خودش هست میشه اولادش گپ دیگه. بخیر باشی. بیایم که بریم. پیش از اینکه تق تق بزنیم وکیل صاحب شکر گفتن چقدر خوب است که یک بار می خانه وزیر دفاع دوران حکومت امیر عبدالرحمن خان که دمی پالی خانهش است یک دفعه اگر ببینی چقدر خوب است. ما گفتم از این کار خوب دیگر نیست. ما میخوایم ببینیم هر کس دوست داره که خانه یک وزیر دفاع سابقه یا پادشاه سابقه
حتی یک دروازه شه ببینه داخلش اجازه بتن که آدم بره خازی که گپ بهتر. این دروازه فکر میکنم این مسابق باشه یا ازال باشه خیرم پرسان میکنم. اما بیایم که بریم همون تو مستقیم داخل بریم دیگه. خب سلام، خوب هستی؟ بخیر هستی؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ بخیر هستی؟ بیشتر خود نبودیم ما که دو وکیل صاحب صحبت کردیم. اینا اول خود معرفی که باز دیگه بریم که ما بار خطا هستیم داخل ببینیم. لاست ما باش دمیجا زندگی میکنیم. عبید جان خودت کدام قرابت داری با بله دیگه وزیر دفاع وقت؟ بله دیگه اولادی از ما هستیم دیگه. ما خاک پای از اون نمیرسیم. مردمای بزرگ بودن. یعنی نواسه هستین، از نواسه او طرفتر هستین؟ کواسه هستیم دیگه. کواسه. بله. یا از او یکی دیگه اون طرف هست نه؟ دیشه دیگه نه. خب بخیر باشی. بریم بخیر. این اول این بگو که دروازه سابقه. دروازه سابقه است. بله دو دروازه، یک دروازه اولی سابقه او طرف است. باز به خاطر که یک تاریکی بود نوشاندن دیگه. یک 50-60 سال میشه. خودت چند سال از این خانه هستی؟ تقریبا 100 سالم زیادتر شاید. پدر کلانای ما میگه زندگی میکنه. 100 سال زیادتر. بله. یعنی هر گپ که اینجا گفته میشه 200 سال، 300 سال، 100 سال. ما چی که کلانای ما نبوده. بریم داخل بریم اگه مزاحم نشیم. اوه اینجا این رقم چقدر پخش بودی از این اول پخش بود اینجا این دالیزک؟ راه اصلیش خود قسمت است دیگه. به خاطر کوچه تاریکی بوده باز این طرف نو کشیدن چند سال میشه. فکر میکنم این سمتش از سابق است. او طرف هم بوده دیگه. در مرور زمان و تخریب شده او طرف. با سازی کردن اینجا رنگ کردن این در این قسمت بیا که مقبول معلوم شوه. عیناً خانه دکتر صاحب نجیب الله که ما در افغانان رفتیم در اونجا عین چیز است. سابقه من نمیفهم چرا این وکیل صاحب است رفت. وکیل صاحب هم است. من نمیفهم که چرا می سیستم سابقه را تو گرد جور میکردن و وسط خالی میماندن. خودت میتونی بگی چرا؟ دیگه نمیفهمم. قصه نکردن؟ نه خیلی کلانا اون طرف هم می قسم بوده شکل از این طرف. باز به مرور زمان تخریب شدن. او رو کوشش میکنه که آثار عتیقه است. هویت مردم افغانستان از بسیار حالت خراب قرار داره دیگه. میخواد نگهداری کردی خودت دیگه والا تا واسه توان کوشش کرده. این چند اتاق داره؟ تقریبا یک 12 اتاق اولی وسط 12 اتاق داره دیگه. این سمتش آثار عتیقه است دیگه. تصویرایش می داشته باشیم جداگانه و در جریان صحبت هم میشه شما تصویر ببینین. خب این خانه دیگه بسیار سابقه است. این ازم دستکایش معلوم میشه. اگه حال کامرا رو تو بلند کنه رشاد برتان تصویر درست نمیه ولی جداگانه میشه تصویرش شما ببینین. خب حال کرامیتی خودت؟ نه خیلی دیگه میراثی مانده ازم کلانا مانده. بله. تو معلوم شه تو سابق هستی سند منه چیزایی نداری اما تو دیگه شاید کسی که در جای باشه. من یک چیز داره. بله. ما را به سند تو غرض نیست. ما قاضی نیستیم پرسان کنیم سند کجاست. فقط هم که پرسان کنیم که تو حتما میشناسن دیگه که کوشش داریم که آثار عتیقه است هویت مردم افغانستان است تخریب نشه و بسیار حالت چیز است خراب است دیگه. کوشش میکنیم که همه حفظ شه. قربان بسیار تشکر. تصویرها را ببینین کوشش میکنم در تو جای ما کم گپ بزنم. با شما هستیم در این گزارش ویژه از کوچه سردارای اندرابی. براستی که کل از این مردم سردار بوده. پای ما را کشاند که باید حتی یک خانه را هم ببینیم. از ریاویلی دل ما شد برایم ولی
خواستن که داخل هم ببینیم. آمدیم واقعا اینجا یک اتاق را دیدیم که بسیار خرد است، شاید 2x2 باشه یا 3x3 باشه، من نمیفهمم وکیل صاحب همه قدر است نه؟ بخیر باشی. ولی یک معماری عجیب و غریب، یک شکل بسیار هم تو مزدار و جانانه بگویم، مقبول بگویم. شکل مزدار یعنی هدفم که مقبول دیگه، وزیر طرف نبرین. به خاطر این چه رقم معماری است؟ اول خب پیش از او خب بیایم سر معماریش گپ بزنیم. من تا حالا این رقم معماری ندیده بودم وکیل صاحب. و این معماری است که خانه‌های قدیم که در شهر کابل اعمال شده، باز به نام شاهنشین و چینی خانه و یا میگفت که این خانه شاهنشین است. شاهنشین یعنی چی؟ یعنی یک خانه آرام، مثال که یک خانه که در اونجا کل فامیل میشینه، باز دیگه که میشه شاهنشین به معنی ازی که عروس که عروسی میکنه یک خانه باشه که آرام باشه. باز همون تو خانه رو به نام خانه شاهنشین میگفتن. حالا خب کجا نه شاهی آدم آرام میمانه نه؟ حالا صبح وقت میگه برو که عروسی که یک دو 3 روز بعد میگه برو پشت نان. او وقت شاهنشین خدا یک ماه خودم انداخت، 2 ماه انداخت. برو که نوتوی هستی نه در وقتای ما او وقت خونه؟ در وقتای شما خدا نشان نته، خدا نشان که باز یگان گپای دیگه داشت نه؟ دیگه این باز طاقایی که بوده شما میبینید که در کدام از این حالا که تنظیمی میکنن به حساب که شم روشن یگام شم و یگام باز این چاینکای قرمز و گردنه رو این گپا رو میموندن، این طاقا رو منظم میشدن. باز چی نبود در وقتی از جنورهای چوبی و گپا کل مسائل چینی با بشن دمیجا. بخیر باشید. البته بگویم دیگه از روی حویلی خانه غلام حیدرخان، دقیق اشتباه نگفتم، غلام حیدرخان وزیر دفاع امیر عبدالرحمن خان پادشاه وقت همینجا هستیم. خب اینجا بعض چیزای دیگه معلوم میشه، او را فکر کنم که از امی بیادر که همینجا هست چون این قرابت داره از یا پرسان میکنیم. از جمله ورثه و اولادش میباشه دیگه. با یک سا و یاش بازی براتون اوبایجان و کرچا و یا کسی معلومات بسه که از کدام دوره است دیگه. من مقا معلومات داشتم که خانه غلام حیدرخان این ورثه ایش است. قربان بخیر باشی. اوبایجان بیادر اینی ها چی هستی؟ شمشیر است چی هستی؟ او از بابا جانم که خودشان مرزا عبدالله خان رئیس محکمه مرافع ولایت کابل رئیس داریش بوده. همین کسی که عکسش میبینین دمیجا؟ بله. اینا مرزا عبدالله خان. مرزا عبدالله خان. اینا وظیفه‌شان چی بود؟ بله نواسط غلام حیدرخان چرخی که رئیس محکمه مرافع ولایت کابل بوده و متفی بودن در دوران اعلیحضرت امان الله خان. یعنی عکس خود غلام حیدرخان چرخی است ها؟ بله. کسی که وزیر دفاع امیر عبدالرحمن خان. بله. تا بالی که ما در خانه شما میدیم گپ زده میریم این می شخص است. بله. والا چه یک آدمی و نام خدا چی خوب یک ریشه هم مانده بودن. دیگه بزرگا بودن، مجاهدین بودن. ما دیگه احترام به خاک و پای از یا نمیرسیم. دیگه ما کوشش میکنیم که خانهشان هویت مردم افغانستان است. بله چون خودشان یک شخصیت ملی بودن. دیگه کرچایی که شمشیرایی که هست از بابا جانم یک دفعه چی کنیم ببینیم که یک میتونیم بگیریم گاله سر گردن ما خطا نخوره. احتیاط وکیل صاحب. والا این راستی که چقدر چی کار داره، دل گرده کار داره در دست گرفتنی هم. یک رقم تو که در دست میگیری باز چی میشه؟ ها؟ این شمشیره مثال قدیمی است. این پالش هم نشده دیگه. این یارا که کاش پالش کنن که یک ذره چی شوه استادرا شوه ها؟ پوشم بوده دیگه پوشم هست دیگه چیز خب ایرا شمشیر میگن یا کرچ میگن؟ نیش کرچ است و شمشیر. خب کرچ به خاطر چی میگن وکیل صاحب؟ نظام عسکری به خاطر به اصطلاح قطع تشریفات. کرچ به اون شمشیر به جنگ. از همون جنگایی که ما شما کردیم. ایرا خود
چرخی صاحب بتمن گرفته بود دیگه. غلام غلام حیدر جان خان. مونده دیگه نمیفهم اکیل قدامت کسی به خود معلوم نیست که بابا جان تا خبر داشت که چرخی صاحبی را گرفته در یا نه. دوران سابق کسایی که در دولت کار میکرد تو فنگ چیزی نبودن، امرایشان شمشیر و گپا را امرای خود چیز میکردن. اونمو از دوران امان الله خان است. بخیر باشی. میگه بیادر حال سعی که تو یک وقت حکومت اینی رقم که یک تا کرچ و شمشیر بیادر کلگی 30 بار راست بود وکیل صاحب. آره کتی بیم چند است کسی بیم 12 میگن که تو توپ و تانگ و مجم چی نمیفهم راکت و پیکا و بیادر پشت نفر میه پیدا نمیشه. نه وقت مالک افغانستان ظاهر خان با یک کمربند پلیس میگیره. کتم یک کمربند برنجی رو میگن. که میره که کی صفایی نداره کلگی میلرزید کنه. بخیر باشه قربان. از همین تصویرها را ببینین که قصه بسیار جالب از من دل نمیشه خداحافظی بکنم. ما در دی افغانان گزارش داشتم. خب البته قبل از اینکه سر از او گپ بزنیم یک چیزی که یکی از جالبترین گزارش ها برای من گزارش بوده، یکی گزارش دی افغانان خانه دکتر صاحب نجیب الله و خانه پدر امان الله خان. امان الله خان کسی که استقلال افغانستان گرفت دیدیم و گزارش خیلی خوشم آمد. عکس فعلی را که شما میبینید در اینجا ای مرحوم شادروان آجی غلام ذکریا پسر مرحوم آجی شاکریم، امو کریم مارگیر که مشهور بود در گذشته ها. بابی من قسم میکرد، بیبیم قسم میکرد، میگفت که یک کسی بود به نام کریم مارگیر، امی هر رقم گزنده که میگزیدش یا برال که می آوردنش یا مار یا گشتم فقط دمی ظرف یک دقیقه کم یک دم میکرد دیگه از پس بیادر کرد پای خود می آمد. نه گریان بود نه چیغ بود نه سر صدا بود، هیچ گپ نبود. در پولیش زردی اگه می داشتن یگان اشتکایی که جل میکردن بسیار سر صدا میکردن، باز پیش از کریم مارگیر می آوردن که دم انداخت دیگه فقط جور تیار بود. اینا پسرشان هستن که تقریبا پرسان کردم یک سال میشه فوت کردن، خدا مغفرتشان کنه، خودشان خوب وقت فوت کرده بودن. اینا پسرشان یک سال میشه که فوت کردن. به هر صورت خانهشان هم اینمی دو منزله است که شما تصویرش دیدین در اینجا. بیاییم که بریم پیشتر. ما در آغاز گزارشم گفتم که گذر اندرابی یک گذر خیلی بزرگ است، کلان است. نمیشه که ما در یک گزارش بر شما این گذر به معرفی بگیریم و بریم جاهای جالب، خانه های قدیمی برای شما پیدا بکنیم که خیلی جالب تمام شه و یاد خاطرات سابق تازه شه. ببینیم که در افغانستان ما چه قسم فرهنگ ها بوده، چه قسم کوچه ها بوده، چه قسم خانه های قدیمی بوده، چه قسم معماری ها بوده، چه قسم تزیین میکردن روی اولی را خانه را. شما خود دیدین دگانه تصویر حتی از خانه براتون داشتیم که یک خانه 4 خانه میشد. و ورسی های سابق که بود روکی بود، در کدام شب پایین میکردن 4 سمت خانه 4 خانه میشد. در 4 خانه نفر دیده میتونستی از یک خانه در 4 خانه میتونستی خیز بزنی یا بری. به هر صورتش این هم یکی از دیوکای خیلی قدیمی و سابقه در امی کوچه سردارای اندرابی است. خب ختم کوچه امی منطقه سردارای نوابی تمام میشه. بیاییم که در اینجا خداحافظی بکنیم، اما بخشای بعدی و خیلی گپای جالب دیگر را در چند گزارش دیگر از اندرابی بر شما می داشته باشم. تا فردا و گزارش بعدی یا بخش بعدی اندرابی یا یک گزارش دیگر. خداوند یار نگهدارم. همه باش.